به نام خالق هستی، کائنات هوای شما را دارد. فصل 5. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. وقتی از زندگی خود لذت میبرید، کائنات خواسته های شما را زودتر برآورده می کند. سال 2014 من و همسرم به مدت 9 ماه در جستجوی یک آپارتمان جدید کل شهر را گشتیم. ما در نیویورک زندگی می کنیم. بازار مسکن در نیویورک رقابتی است و همین مسئله خرید و یا اجاره مسکن را در این شهر دشوار می کند. از طرف دیگر جستجوی ما برای خانه نیز دقیقاً با رونق بازار فروش همزمان شده بود. به همین دلیل هر خانه ای را که می دیدیم مایوس‌تر می شدیم و می گفتیم آه، یه مورد مزخرف و گرون دیگه. و این گونه شد که ما خیلی زود خوشحالی و ذوق خود را برای خرید خانه از دست دادیم. در عوض احساس خیلی بدی داشتیم، چون قیمت مسکن حتی در مناطقی هم که تمایل به سکونت نداشتیم بسیار بالا بود. این ماجرا کم کم داشت ما را از پا در می آورد. پس از مدتی خسته شدیم و جنگ و دعوا شروع شد. ما ایمانمان برای رسیدن به خانه رویایی خود را از دست دادیم. یک شب پس از ساعتها گشت و گذار در بروکلین و بازدید از آپارتمان‌های گران و کلنگی که همگی هم به تعمیرات نیاز داشتند، هر دو از کوره در رفتیم. همسرم عصبانی بود و دائم تکرار میکرد این اصلا خوب نیست، این اصلا خوب نیست. خسته و کلافه شده بودم، چون ساعتها وقت و انرژی ما را صرف پیدا کردن چیزی کرده بودیم که ظاهراً وجود نداشت. اما درست در دل آن آشفته بازار من کلمات جادویی به زبان آوردم. به همسرم گفتم راه بهتری هم باید باشه. بیا برای رسیدن به یک راه حل خلاقانه دعا کنیم. همسرم به نشانه تایید سر تکان داد و ما هر دو با هم دعا کردیم. من گفتم کائنات، از این که ذهن ما را برای پذیرش راه حل‌های خلاقانه باز می‌کنی سپاسگزارم. ما تمام برنامه‌های خود را به تو واگذار می‌کنیم. آنچه برای ما در نظر گرفته‌ای به ما نشان بده. در عرض چند ثانیه هر دو آرامتر شدیم و احساس سبکی کردیم. با واگذاری امورم به کائنات و تسلیم شدن در برابرش لبخندی روی لبانم نقش بست. بعد همسرم هم لبخند زد. او از اینکه توانسته بودم بالاخره احساس نیاز به کنترل را در خودمان از بین ببریم ذوق زده شده بود. در حالت تسلیم ما دوباره با منبع قدرت، یعنی همان کائنات، هماهنگ شدیم. ناگهان در آن حالت ایده‌ای به ما الهام شد. من به همسرم گفتم عزیزم، یادت هست که همیشه آرزو داشتیم بیرون از شهر زندگی کنیم؟ چطوره به خونه‌های خارج از شهر هم نگاهی بندازیم؟ او با هیجان به من نگاه کرد و گفت عالیه، دوباره از اول شروع می‌کنیم. 45 دقیقه بعد همسرم 4 مورد خارج از شهر پیدا کرده بود. در عرض 24 ساعت ما با یک بنگاه املاک هماهنگ کردیم تا از آن 4 مورد که یکی از آنها خانه‌ای فوق‌العاده در کوهستان بود بازدید کنیم. شنبه همان هفته به طرف شمال حرکت کردیم. درسی از کائنات: وقتی شاد و خوشحال هستید و از زندگی لذت میبرید، کائنات سریعتر عمل میکند. اولین خانه‌ای که دیدیم یک خانه کوهستانی بود. وقتی به آنجا رسیدیم همسرم گفت خودشه، احساس میکنم اینجا خونه ماست. ما وارد جاده چند صد متری شدیم که با پیچ و تاب فراوان از میان جنگلی سرسبز عبور می کرد و به دنیای شگفت انگیزی از باغ‌های بریتانیایی و دیوارهای سنگی می رسید. آنجا همه چیز از جنس سنگ مرمر بود. گیاهانی خاص در سرتاسر آن منطقه رویده بودند که زیبایی چشمانداز آنجا را دوچندان می کرد.
از داخل اتاق پذیرایی منظره‌ای به وسعت چند کیلومتر به چشم می‌خورد. دیدن همه این صحنه‌ها برای اولین بار هم هیجان انگیز بود و هم آرامش بخش. لحظه ای که وارد خانه شدیم نیرویی از عشق را در وجودم احساس کردم. به همسرم و مشاور املاک گفتم عجیبه، اما احساس می کنم که تو خونه خودم هستم. ما به خانه های دیگری هم سر زدیم، اما هیچ کدام از آنها به خوبی آن خانه کوهستانی نبودند. طی هفته های بعدی ما چند بار دیگر نیز برای بازدید از خانه به آنجا رفتیم تا اطلاعات بیشتری از خانه به دست بیاوریم. در بازدید چهارم ما از والدین خود دعوت کردیم تا همراه ما به آنجا بیایند و نظر خودشان را در مورد خانه بگویند. یک روز قبل از آمدن پدر و مادرمان من داشتم با دوست خوبم کولت بارون که یکی از رابطین ذهنی قدرتمند است صحبت می کردم. داشتم همه چیز را در مورد خانه برایش تعریف می کردم و از هیجانها و دودلی‌هایم به او می گفتم که از من پرسید تا به حال نشانه هم خواستی؟ من در پاسخ گفتم نشانه دیگه چیه؟ او در ادامه به من توضیح داد که هرگاه می‌خواهد به خانه جدیدی نقل مکان کند از کائنات یک نشانه می‌خواهد تا مطمئن شود این خانه همان خانه اوست. او گفت نشانه اش یک سنجاقک است و وقتی آخرین خانه خود را پیدا کرد با دیدن یک سنجاقک روی جلد یکی از کتاب‌های آن خانه متوجه شد که خانه به او تعلق دارد. از ایده درخواست نشانه خوشم آمد. به کولت گفتم سنجاقک رو دوست دارم، اما نشانه من یه جغده. نمیدونم چرا جغد را انتخاب کردم، شاید هم جغد مرا انتخاب کرد. روز بعد برای دیدن خانه همراه با والدین خود راهی آنجا شدیم. وقتی به خانه رسیدیم من روی میز آشپزخانه کارت هدیه‌ای پیدا کردم که روی آن طرحی از یک سنجاقک بود. اولین نشانه پیدا شد. من سنجاقک کولت را پیدا کرده بودم، اما همچنان از جغد خودم خبری نبود. بنابراین خانه را به دنبال جغد زیر و رو کردم و همه جا به دنبال آن گشتم. روی کتاب‌ها، روی درختان، حتی روی ماشین ظرفشویی. وقتی آماده رفتن شدم من هنوز جغد خودم را پیدا نکرده بودم. به کولت پیام دادم من جغدم رو پیدا نکردم، اما سنجاقک تو رو پیدا کردم. او به من پاسخ داد عالیه، ما درباره سنجاقک هم صحبت کرده بودیم، همین کافیه. پاسخ کولت مرا آرام کرد. ما سوار ماشین شدیم و به طرف خانه حرکت کردیم. قبل از اینکه به بزرگراه برسیم من و همسرم برای نوشیدن قهوه توقف کردیم. وقتی که کارمان تمام شد و داشتیم به طرف ماشین برمیگشتیم من به سمت چپم برگشتم که چشمم به سپر ماشین کناری افتاد. روی سپر تصویری از یک جغد بزرگ در حال پرواز بود. ناگهان فریاد زدم پیدا کردم، جغدم رو پیدا کردم. تصویر آن جغد نشانه بزرگی از این بود که کائنات هوای ما را دارد. چند هفته بعد برای خرید خانه قیمت مورد نظرمان را پیشنهاد دادیم که بلافاصله پذیرفته شد. هم هیجان زده بودیم و هم نگران، چون اولین باری بود که می‌خواستیم خانه بخریم و هر دو نگران بودیم مبادا پیش از تکمیل امور اداری مربوط به خانه هیجان بر ما غلبه کند. در میانه گفتگوهای نهایی بر سر انعقاد قرارداد ما برای سخنرانی به لندن رفتیم. زمانی که در لندن بودیم دچار ترس و دلهره شدم. به جای آنکه اجازه دهم ترس بر من غلبه کند برای رهایی از آن دعا کردم. صمیمانه به راز و نیاز با کائنات نشستم و گفتم کائنات از اینکه بار دیگر به من نشان دادی در مسیر درست قرار دارم سپاسگزارم. لطفاً جغدهای بیشتری به من نشان بده. وقتی شما با خیر مطلق یکی شوید کائنات سریعتر عمل می کند. درست 1 ساعت پس از خواندن آن دعا به هر کجا که نگاه می کردم
جغد می دیدم. روی دیوار، روی بالشتک‌های پشت ویترین یک مغازه، روی لباس، همه جای لندن پر از جغد شده بود. همان شب من در یکی از کلیساهای زیبای شهر لندن به نام کلیسای جامع سنت جیمز سخنرانی داشتم. مرد مهربانی که مسئول ناقوس کلیسا بود همیشه به سخنرانها کارت پستالی از نقاشی‌هایش را میداد. پیش از این هم به من کارتی با طرح یک خرس داده بود، اما آن شب او 2 عدد کارت همراهش داشت. به من گفت میدانستم همسرت هم میآید، پس برای هر دوی شما کارت آوردم. او نقاشی اول را که تصویر یک خرس بود به همسرم داد و بعد رو به من کرد و گفت نمیدانم چرا، اما احساس کردم باید این را به تو بدهم. بعد کارتی را که روی آن تصویر یک جغد نقش بسته بود به من هدیه داد. در آن لحظه با آسودگی نفس عمیقی کشیدم، چرا که فهمیده بودم کائنات به معنای واقعی هوای مرا دارد. من از آن مرد به خاطر هدیه‌اش و از کائنات هم به خاطر نشانه‌اش تشکر کردم. 2 هفته بعد من و همسرم کارهای مربوط به خانه را تکمیل کردیم. لحظه ای که تصمیم گرفتیم تا باورهای درونی خود را تغییر دهیم، احساسات ما هم تغییر کردند. وقتی که از دعا و راهنمای درون خود کمک خواستیم، راه حل‌های خلاقانه‌ای به ما الهام شدند. درسی از کائنات: وقتی در برابر کائنات تسلیم باشید، راهنمایی‌های بیشماری دریافت می‌کنید. منطق، ترس و محدودیت مانع دریافت راه حل‌های خلاقانه و هدایت کائنات می‌شوند. وقتی ما تسلیم قدرت حقیقی خود باشیم، معجزات زیادی در زندگیمان رقم می‌خورند. ما قادریم از طریق دعا و پذیرش قدرت خارق‌العاده خود بار دیگر ایمانمان را تجدید کرده و به شور و هیجان برسیم. کائنات پر از انرژی‌های مثبت و نیرومند است. وقتی شما با نیروی قدرتمند و پرمهر انرژی همسو شوید، به آهنربایی برای جذب بیشتر آن مبدل می‌گردید. هنگامی که شما ذهن خود را برای دریافت ایده‌ای آماده می‌کنید و همزمان به زندگی خود شادی می‌بخشید، بلافاصله کائنات راه را به شما نشان می‌دهد. شما این قدرت را پیدا می‌کنید که با هر چه می‌خواهید ببینید هماهنگ شوید و تا زمانی که با نیروی پرتوان خود یکی باشید، این هماهنگی پشتیبان زندگی شما خواهد بود. در ماجرای پیدا کردن آپارتمان، من و همسرم اونقدر درگیر مسئله گرانی و وضعیت بد بازار مسکن شده بودیم که به کلی قدرت و توان خود را فراموش کردیم. در حقیقت ما نیروی خود را با افکار، احساسات و حرفهای منفی تضعیف کردیم. چیزی که ما را از پا درآورده بود داستانی بود که ما خودمان ساخته بودیم. خبر خوبی که برای شما دارم این است که ما می توانیم نگرش خود را تغییر دهیم. ما به راحتی با تسلیم شدن در برابر کائنات و استقبال از راه‌های جدید اجازه دادیم تا کائنات کارش را انجام بدهد. با یک راز و نیاز کوتاه و مختصر موفق شدیم قدرتمان را احیا کرده، از ترس خود رهایی یافته و بار دیگر به منبع عشق و الهام متصل گردیم. درسی از کائنات: اتصال مجدد به منبع قدرت زمانی امکان پذیر می شود که شما از قطع ارتباط خود با آن مطلع شوید. اینها گام هایی هستند که ما برای اتصال مجدد به کائنات انجام داده ایم و از این گام ها برای یادآوری اتصال خود به کائنات استفاده کنید. گام اول: تصمیم بگیرید که به همه چیز با دید عشق بنگرید. شما چه حرفهایی میزنید به خودتان یا دیگران که موجب قطع ارتباطتان با منبع قدرت می شود؟
به طور مثال آیا در جمع دوستان خود مدام از اینکه نمیتوانید یک همسر خوب پیدا کنید و یا اینکه سنتان برای ازدواج بالا رفته گله و شکایت میکنید؟ آیا هر روز که به خانه میرسید به همه میگویید چقدر از شغل و صاحب کار خود بیزارید و آرزو دارید بتوانید روزی کار خود را رها کنید، اما بعد با خودتان میگویید به خاطر خرابی وضع بازار و مشکلات اقتصادی چنین کاری ممکن نیست؟ با خودتان رو راست باشید. وقتی متوجه شدید که در ماجرایی ناخوشایند گرفتار شده اید، با خودتان فکر کنید که این داستان چه حسی به شما می‌دهد. در مورد من و همسرم ماجرای پیدا کردن خانه ما را کلافه کرده بود. این ماجرا آنقدر ما را ناراحت و عصبانی کرده بود که بی هیچ دلیلی با هم دعوا و مشاجره می کردیم. یک لحظه با خود بیندیشید که چگونه باورها و کلامتان مانع حمایت کائنات از شما می شوند. بدترین داستان زندگی شما که مدام تکرار می شود کدام است؟ آن ماجرا چه حسی به شما می دهد؟ همین حالا آن را روی کاغذ بنویسید. رو راست بودن در این زمینه بسیار مهم است. صداقت شما همان عاملی است که راه را برای یادآوری و پذیرش قدرت پنهان شما باز می کند. بار دیگر داستانی را که روی کاغذ نوشته اید بخوانید و احساسی را که به شما می دهد مرور کنید. سپس با صدای بلند بگویید من تصمیم دارم به همه چیز با دید عشق بنگرم. من این ماجرا را به کائنات می سپارم و اجازه می دهم تا کائنات کارش را به درستی انجام دهد. این کلمات را به مانترای خود تبدیل کنید. هرگاه متوجه شدید که در ماجرای ناخوشایندی گیر افتاده اید، به آن اعتراف کرده و سپس بگویید من تصمیم دارم به همه چیز با دید عشق بنگرم. بدون هیچ قضاوتی به ترس خود اغراق کرده و آن را به کائنات واگذار کنید. گام دوم، اجازه دهید تا احساساتتان راه را به شما نشان دهند. گام بعدی در رفع مانع اتصال شما با قدرت درون شفاف سازی درباره احساسات است. در ماجرای خرید خانه من بیشتر به دنبال خریدن یک خانه بودم تا پیدا کردن مکانی برای آرامش. وقتی ما منطق را کنار زده و اجازه دهیم احساسات راه را به ما نشان دهند، کائنات دست به کار می شود. درسی از کائنات: از احساسات خود خجالت نکشید. در فصل 4 من به شما کمک کردم تا شادی را اولویت زندگی خود قرار دهید، اما اکنون زمان آن فرا رسیده که شادی را با تمام وجود در آغوش بکشید. چند لحظه درباره احساسی که به دنبال درک آن هستید صادقانه بیندیشید. شاد بودن چه حسی دارد؟ دوست دارید چه چیزی را در زندگی خود به نمایش بگذارید و دوست دارید چه احساسی داشته باشید؟ همین حالا درباره آن بنویسید. گام سوم، درخواست نشانه کنید. این کار قسمت جالب ماجراست. زمانی که شما برای خود نشانه‌ای درخواست می‌کنید، به خاطر داشته باشید که درخواست نشانه به معنای آمادگی شما برای همکاری با کائنات است. به همین معناست که شما می‌خواهید سر و سامان دادن و کنترل کردن را رها کرده و به جای آن به نیروی فراتر از نیروی خود اتکا کنید. ایرادی ندارد اگر نشانه خود را پیدا نمی کنید، چون پیدا نکردن نشانه خود یک نشانه است. درخواست یک راهنمایی شفاف تمرینی است برای دریافت یک راه خوب و منسجم. پس لزوماً به آنچه فکر می کنید که درست است ارتباطی ندارد. می توانید نشانه‌ای درخواست کنید که شما را به سمت آنچه می خواهید هدایت کند. اگر در مورد تصمیمی دچار شک شدید و یا صرفاً می خواهید بدانید که در مسیر درست هستید یا نه، از کائنات نشانه‌ای درخواست کنید. خیلی ذهن خود را درگیر این نکنید که نشانه
چه چیزی باشد؟ اولین چیزی که به ذهنتان رسید به عنوان نشانه انتخاب کنید. شاید به یک حیوان فکر کنید یا قطعه ای از یک موسیقی و یا نام یک کتاب. اجازه دهید نشانه به طور طبیعی به ذهن شما خطور کند و بعد آن را انتخاب کنید. گاهی اوقات مردم نشانه هایی از توالی اعداد دریافت می کنند، مانند 1111 یا 444. شاید نشانه شما هم قطعی از یک موسیقی، رایحه‌ای خوش و یا یک نام باشد. بدون اینکه زیاد فکر کنید در مورد نشانه خود تصمیم گرفته و آن را انتخاب کنید. همین حالا آن را بنویسید. گام 4، امور خود را به کائنات واگذار کرده و صبور باشید. اکنون با این دعا کار خود را به کائنات واگذار کنید. کائنات، از اینکه به من پاکی و شفافیت عنایت می‌کنی متشکرم. اگر در مسیر درست حرکت می‌کنم نشانه‌ای به من بده. حال صبور باشید. به خاطر داشته باشید لحظه‌ای که در برابر نیازم به پیدا کردن جغد تسلیم شدم، جغد آشکار شد. سعی نکنید نشانه خود را کنترل کنید. من دوستان زیادی داشتم که نشانه های خود را دستکاری می کردند. به طور مثال یکی از دوستانم عدد 108 را به عنوان نشانه انتخاب کرده بود، اما هر جایی به عدد 54 برمیخورد آن را هم نشانه تصور می کرد، چون با ضرب 54 در 2 عدد 108 به دست می آید. زیاده روی نکنید. اگر شما در مسیر درست قرار داشته باشید نشانه خودش آشکار می شود. به خاطر داشته باشید که اگر نشانه برای شما واضح نیست این خود یک نشانه است. کولت بارن میگوید نشانه شما باید مثل یک تابلوی اعلانات بزرگ باشد، آنقدر واضح که نتوان آن را انکار کرد. برخی نشانه ها زودتر پدیدار می شوند، برخی دیرتر. اگر نشانه شما بلافاصله آشکار نشد نگران نباشید. شاید ترس هایی در وجود شما هستند که باید آنها را از بین ببرید یا اینکه باید ایمانتان را تقویت کنید. اگر نشانه فوراً برای شما پدیدار نمی شود به این فکر کنید که شاید بی‌صبری شما از آن جلوگیری می کند. گاهی علت بی‌صبری ما این است که به نتیجه کار ایمان نداریم. شاید علت بی‌صبری و کم طاقتی شما این باشد که می ترسید خواسته هایتان به شکل دلخواه شما و یا در زمان دلخواهتان اتفاق نیفتد. به خاطر داشته باشید که احساس نیاز شما به کنترل امور از فقدان ایمانتان به کائنات نشأت می‌گیرد. همچنین باور غلطی نیز وجود دارد که بر اساس آن شما تصور می کنید اگر خواسته مورد نظرتان در آن چهارچوب زمانی که انتظارش را دارید روی ندهد اتفاق بدی خواهد افتاد و از همه بدتر این که به واسطه چنین باوری شادی و آرامش شما به نتیجه کار گره می خورد. وقتی آرامش و شادی شما با نتیجه کار گره می‌خورد، شما قدرت درک برنامه‌ای فراتر از برنامه خود را از دست می‌دهید. ارتباط شما با کائنات و احتمالات بیشماری که ممکن است روی دهند قطع می‌شود. راه اصلی برای رهایی از این کنترل تسلیم نیازها و دلمشغولی‌های خود به کائنات است. یادتان باشد که هیچ چیز نمیتواند شما را از قدرت حقیقیتان دور کند، یعنی همان قدرت عشق و آرامش درون. همان لحظه که شما آرامش وجودتان را در آغوش کشیده و نتیجه کار را واگذار می کنید، لحظه است که کائنات کارش را آغاز می کند.
نمونه بارز این مسئله زنانی هستند که قصد بارداری دارند. دوستان زیادی را دیدم که برای زمان بارداری یا مدت زمانی که بارداری طول می کشد مدام ابراز نگرانی می کنند. تمام کارهایی که باید برای یک بارداری موفق صورت بگیرد را انجام می دهند، اما همچنان نگران نتیجه هستند. به همین علت وقتی تلاش بی نتیجه نمی رسد به IVF روی می آورند. اما نکته جالب اینجاست که آنها درست پیش از شروع مراحل IVF باردار می شوند. چرا؟ چون اطمینان از وقوع بارداری توسط IVF ذهن آنها را آرام کرده و موجب می شود به برنامه‌ای فراتر از برنامه خود ایمان پیدا کنند. تصور کنید ما با حضور آرامش و بدون توجه به نتیجه کارهایمان زندگی می کردیم. کلید اصلی رسیدن به آرامش در زندگی تسلیم شدن است. پس حتی زمانی که فکر می کنید تسلیم شده اید، باز هم تسلیم شوید. به قدرت کائنات ایمان بیاورید و با پذیرش این قدرت به آرامش برسید. به دعاهای خود ادامه دهید، آرام باشید و اجازه دهید نشانه های کائنات شما را راهنمایی کنند. شاید رها شدن از دلنگرانی ها در ابتدا دشوار به نظر برسد، اما در نهایت یاد میگیرید که تسلیم شدن بسیار آسانتر از نگرانی است. کائنات همه ما را دوست دارد و پشتیبان همه ماست. برای آنکه عشق و حمایت کائنات را درک کنیم تنها کافی است با نیروی عشق همسو شویم. اجازه دهید تا نشانه ها عشق و حمایت کائنات را به شما یادآوری کنند. درسی از کائنات: شما همواره تحت حمایت کائنات قرار دارید. گام پنجم: از راه حل‌های خلاقانه‌ای که به ذهنتان میرسد استقبال کنید. درخواست نشانه تنها یکی از راه‌های جلب حمایت کائنات است. ما علاوه بر درخواست نشانه باید نسبت به ایده ها و راه حل‌های خلاقانه‌ای که به ذهنمان میرسد نیز هوشیار باشیم. در ماجرای ما کائنات زمانی وارد عمل شد که من و همسرم عامل محدود کننده ایده هایمان را از بین بردیم و نسبت به ایده های خلاقانه و محتمل آگاه شدیم. هنگامی که ما تصمیم بگیریم زندگیمان را با دیدی خلاقانه طراحی کنیم، کائنات وارد عمل شده و کارش را آغاز می کند. اگر آماده پذیرش ایده های جدید هستید این دعا را تکرار کنید: کائنات، از تو سپاسگزارم که مانع محدود کننده و تردیدهای مرا به راهکارهای خلاقانه مبدل می کنی. هنگامی که منطق بر شما حاکم شد از این دعا استفاده کنید و ذهن خود را برای دریافت راه حل‌های جدید و مبتکرانه برای درک شرایط موجود باز نگه دارید. ممکن است پیامی که از جانب یک دوست دریافت می کنید همان راه حل دریافتی شما باشد و یا همان ایده‌ای باشد که از طریق خواندن یک کتاب یا گوش دادن به یک آهنگ به ذهنتان می رسد. مسیری خاص به سمت ایده های خلاق سر راه شما قرار خواهد گرفت. بکوشید تا از بند نیازهای غیر ضروری رها شوید و اجازه دهید تا قدرت کائنات شما را هدایت کند. با تمرین درس‌های این فصل انرژی پرنشاط‌تری خواهید داشت. تمایل شما به جنب و جوش، تفریح و خلاقیت راه را برای ارتباط با انرژی پرمهر کائنات باز می کند. شادی خالقی بی‌نظیر است. من می‌دانم که هر وقت حال خوشی ندارم ذهنم بسته می شود و سیستم هدایت درونیم خاموش می گردد. اما لحظه‌ای که به طور مجدد با نشاط و خلاقیت همگام می شوم، انرژی یک بار دیگر در سرتاسر بدنم به جریان می افتد.
آن انرژی پرنشاط و لذت بخش با عشق کائنات دقیقاً در یک راستا قرار دارند. به همین دلیل است که بچه‌ها شادی و نشاط را بیشتر از بزرگترها تجربه می‌کنند. ما باید کودک درون خود را بیدار کنیم و برای لمس مجدد نشاط درونیمان تمام محدودیت‌های این دنیا را از یاد ببریم. در این حالت شما نشانه‌های زیادی دریافت خواهید کرد و هدایت به امری بدیهی تبدیل خواهد شد. چه می شود اگر بیشتر شادی کنید و بیشتر خوش بگذرانید؟ این مفهوم یعنی مفهوم خوشی ممکن است با مقاومت شما روبرو شود، چون ما یاد گرفته ایم که به شیوه مخالفت آن زندگی کنیم. به ما یاد داده اند که برای موفقیت در زندگی و رسیدن به خواسته هایمان باید به زور متوسل شویم. ما یاد گرفته ایم که اتفاقات خوب بدون خون و خونریزی، عرق ریختن و زجر کشیدن رخ نمی دهند. من از شما می خواهم که از این باورهای محدود کننده و رنج دهنده عبور کنید. بپذیرید که شما برای شاد بودن آفریده شده اید. بیایید گام‌های این فصل را با هم مرور کنیم. از ماجرای آزاردهنده خود و حسی که به شما منتقل می کند مطلع شوید. به خواسته خود و احساسی که می خواهید داشته باشید ارج بنهید. نشانه خود را انتخاب کنید تا از طرف کائنات به شما یادآوری کند در مسیر درست قرار دارید. خواسته های خود را به کائنات واگذار کنید و صبور باشید. صبر عامل اصلی دریافت هدایت است. با ذهنی باز پذیرای ایده ها و راه حل های خلاقانه باشید. از لحاظ ذهنی خود را برای اتصال به کائنات آماده کنید. شما مدت هاست که قدرت خود را نادیده گرفته اید. حال زمان آن رسیده که عشق، روشنایی و ارتباطی عمیق را در زندگی خود تجربه کنید. اگر نسبت به یک روند شک دارید، نترسید. در فصل 6 من به شما نشان می دهم که چگونه مشکلات می توانند شما را راهنمایی و هدایت کنند. وقتی شما با فرکانس پرمهر کائنات یکی می شوید، همه چیز در زندگیتان به فرصتی الهی برای رشد، درمان و رهایی تبدیل می شود. دعاها و عبارات تأکیدی جدید را بخوانید و قلب خود را برای کشف ادراکات تازه آماده کنید. همانطور که در این فصل را به پایان میرسانم، با خودم فکر میکنم که اکنون کجا هستم؟ چگونه اجازه دادم شادی راه را به من نشان دهد؟ این شادی بود که مرا به این لحظه هدایت کرد. پشت میز کارم نشستم و به منظره بی‌نظیری که از محل کار جدیدم در خانه کوهستانی به چشم میخورد نگاه میکنم. لبخند به لب دارم، چرا که میدانم کائنات برنامه‌ای برای من داشت و من خوشحالم از اینکه راهنمایی‌هایش را دنبال کردم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.